مثلا در علم نفسیات یکی از مسائلی که بسیار خطرناک درباره‌اش نتایج بیان شده و گفتگو شده و روایات هم شرگونای کبیره گفته و غیبت است. مو معمولا میگه غیبت گناه ہے، غیبت اشد من الزنا، لیکن انالایسیس و تجزیه اسمو به طور کامل که باید طرف از این چیز توجه بدی واقعا مو ندادی. مثلا ما خبر هستم با وجود از اینکه ما یک فردی مثلا خبر است که غیبت کاری بدی است، واقعا کاری بدی، گناه کبیره است، بازم ما میگن غیبت مونیم. خب لذا ما باید عواملی زیرا فاکتورز چیرا که چرا انسان ها غیبت مونه. حتی افرادهای مذهبی را انسان میگرنه که مذهبیان و در فرانت لاین دین قرار گرفتن، بعضا ما میگن که اونا غیبت مونن و معمولا بعضی از افرادها را ما میگن که چندین بار اراده هم کرده که ما دیگه غیبت نمونم و این بدگاب است، این فلان است، این گناه کبیره است، این گوشت بیراری انسان گوشت مرده بیرار خور کسته مثلا مخره، تشبیهات که در روایات هم ده و علما گفته و علمای اخلاق گفته، اینها را مد نظر گرفته ما دیگه غیبت نمونم. لیکن میگن که باز هم می غیبت مونه. لذا یک نکته اساسی که طرفش توجه بدیم و یکی فاکتور شیره از نگاه علمی نفسیات باید بررسی قرار بدیم. روایات در جای خوب از نگاه علمی نفسیات روانشناسی چی میگه، چرا انسان ها در از مرض مبتلا میشن. مو آیسته آیسته مختصر در خدمت شما درباره غیبت مطالب بیان مونی و امیدوار هستم که این مسئله آیسته آیسته از منی معاشی مریشه کنچونه هرچند که واقعا بسیار سخت است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.